نه، ما همکارم پوریا ماهرویان اینجا در استودیو با ماست. پوریا، بحث اطلاع رسانی درباره این فاجعه بسیار بحث برانگیز بود. امروز حسن روحانی هم گفتش که باید بررسی بشه که آیا چند ساعت فاصله بوده از زمان حادثه و اطلاع رسانی یا چند روز. بله رانا، یکی از دو نکته بسیار مهم سخنان آقای روحانی، یکیش همین بودش که میگه که یک روز، دو روز یا چند ساعت بعد باید مشخص میشد چرا اطلاع رسانی درست نشه، و میاد میگه من از مسئولین میخوام که اینو اطلاع رسانی کنم. به این نکته باید توجه کنیم که آقای روحانی مسئول عالی ترین نهاد اطلاعاتی و امنیتی کشوره، یعنی رئیس شورای عالی امنیت ملی. خب ولی میاد میگه من بعد از مسئولین سوال کنم و از اونا میخوام که بیان اطلاع رسانی کنم. چیزی که مشخصه اینی که توی سخنان آقای روحانی متوجه میشیم اینی که از زمانی که صبح روز چهارشنبه این اتفاق میفته و هواپیما سرنگون میشه و حالا احتمال داده میشده که با موشک خودی سرنگون شده، تا زمانی که به قطعیت بیانیه نیروهای مسلح میده که بله موشک خودی رو به اشتباه زده، نزدیک دو روز و نیم طول میکشه. و آقای روحانی میگه چرا این همه طول کشیده تا از چهارشنبه تا جمعه که جلسه شورای عالی امنیت کشور تشکیل شده. مشخص نیستش چه کسی خواسته پنهان کنه یا نگه، شاید میتونستن رفع و رجوع کنن، شاید فکر نمیکردن اینقدر گسترده بشه خبر. دو مقام ارشد سپاه میان میگن که ما بلافاصله که فهمیدیم اینو اطلاع دادیم، آقای حاجی‌زاده اومد گفتش که بعد اینکه من فهمیدم، بلافاصله بعد اینکه هواپیما سرنگون شد شک کردم، گفتم میتونه به دلیل همزمانی موشک خودی خودمون زده باشه. و به مسئولان نمیگه، مسئولش که شاید فرمانده سپاه، شاید رئیس ستاد کل نیروی مسلح، میگه این احتمال هستش که موشک خودی زده. فرمانده سپاه هم همینو میگه، میگه که بلافاصله ما فهمیدیم که من حد زدم به دلیل این همزمانی احتمال موشک سپاه زده، و اگه ما نمیگفتیم هیچ کس متوجه نمیشد، خودمون منشأ این خبر شدیم. به هر حال ستاد کل نیروهای مسلح میدونسته، چون آقای حاجی زاده میگه که بلافاصله تیم تحقیق تشکیل داده شده، یعنی شاید همون روز چهارشنبه، ولی تا روز جمعه کسی نمیدونسته در دولت. احتمالاً میتونیم حدس بزنیم شاید این درست باشه، بخش‌هایی از دولت مطمئن نبودن که موشک خودی زده، به این دلیل که مثلا در بیانیه اولی که آقای ربیعی سخنگوی دولت منتشر میکنه میاد میگه که پنتاگون گفته که با موشک این هواپیما زده، کاملا ما رد میکنیم وارد این جنگ روانی نشیم. رئیس سازمان هواپیمایی کشوری که زیر نظر دولت، با قاطعیت میگه که لحاظ علمی اصلا امکان نداره که یه موشک یه هواپیما رو بزنه. علمم آوردن مثلا سقوط کنه، بلافاصله بعد این پودر بشه رو هوا و منفجر بشه. سفیر ایران در لندن میاد با یک حالت حتی پرخاشگویی به در مصاحبه که به زبان انگلیسی میکنه میگه که کذب محض و ما اینو رد میکنیم. و این به نظر میرسه که انگار مثلا آبروی دولت رفته. یه توییت جالبی من براتون بخونم از آقای عزت‌الله زرقامی، رئیس سازمان صدا سیما، رئیس سابق و که خودش سپاهی بوده و از مسئولین صنعت موشکی بوده، میاد میگه من کامل میخونم. به دبیر شورای امنیت ملی یعنی آقای شمخانی گفتم آیا روز چهارشنبه یه مسلمون نبود به مردم بگه فعلا حادثه مشکوک و مبهمه، صبر کنید تا نتیجه بررسی ها روشن بشه. حتما باید آبروی کارشناسان و رسانه‌ها یک جا برباد می‌رفت تا سه روز بعد پتک واقعیت بر سر افکار عمومی کوبیده شود. این نشون میده که یک بخشی که احتمالاً نهادهای نظامی بودن نمی‌خواستن اینو در اختیار دولت بذارن، و این دوباره انگار این آتش اختلاف بین آقای روحانی و سپاهو که در دو سه سال گذشته، یعنی از شروع دولت دوم آقای روحانی یه ذره فروکش کرده بود، انگار داره روشن میشه. هر چقدر سپاه، مشخصا دو فرمانده ارشد سپاه، اینو میخوان تقلیل بدن به یک نفر، یک خطای انسانی، آقای روحانی امروز در سخنانش میگه این بسیار حادثه بزرگ کوچیک نیست. میگه من آشنایی دارم با پدافند هوایی. این جالبه که بگم که آقای روحانی به مدت 6 سال فرمانده پدافند هوایی ایران بوده که بخشش در دوران جنگ بوده، و میگه که حادثه بزرگه و کار یک نفر نمیتونه باشه و مسئولان بیشتری باید پاسخگو باشن. متشکرم. پوریا ماهرویان همکارم در استودیو با ما.